بچه‌ها سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز قراره این شیشلیک خوشمزه رو توی هواپز درست کنیم. بهتون میگم که چطوری شیشلیک رو مزه دار کنید و با چه دمایی توی هواپز بذارید که بافت نرمی داشته باشه و خشک نشه. یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله رو هم بذاری روی آل. بریم که شروع کنیم. برای درست کردن این شیشلیک خوشمزه 4 تیکه گوشت راسته گوساله با دنده لازم داریم. یه دونه پیاز بزرگ که بهتر از پیاز زرد یا سفید استفاده کنید. چند تا فلفل و گوجه فرنگی میخوایم که کباب کنیم و کنار غذا بذاریم. نصف یه دونه لیمو ترش متوسط که اگه بخواید میتونید از آب لیمو هم استفاده کنید، ولی لیمو ترش طعم بهتری به غذا میده. فلفل سیاه و پول بیبر که من از پول بیبر شیرین استفاده میکنم. شما اگه بخواین غذاتون تندتر بشه میتونید از پول بیبر تند استفاده کنید. یه قاشق روغن که از هر روغنی که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. من از روغن زیتون سرخ کردنی استفاده میکنم. اگه داخل آلمان هستید میتونید از این برند استفاده کنید. گوشتا رو روی تخته میذارم و روشون یه کیسه میکشم. با بیفتکو گوشتا رو نازک میکنم. فقط حواستون باشه که این کارو خیلی آروم انجام بدید که بافت گوشت از بین نره. پیاز رو رنده ریز میکنم و اونو توی صافی میریزم و آبشو میگیرم. برای اینکه یه شیشلیک خوشمزه داشته باشیم مهمترین چیز آب پیازه. گوشتا رو تو ظرف میریزم و بهشون آب پیاز، لیمو ترش، روغن، فلفل سیاه و پول بیبر اضافه میکنم و خوب با هم مخلوطشون میکنم. وقتی که همه گوشتا به مواد آغشته شدن، روی اونا سلفون میکشم و میذارم یخچال یه روز استراحت کنه. شما میتونید زمان کمتری رو بهش استراحت بدید، ولی این زمان برای اینکه آب پیاز قشنگ به خورد گوشت بره و در نهایت یه شیشلیک خوشبافت و خوش طعم داشته باشید لازمه. برای اینکه کنار شیشلیک یه برنج قالبی خوش طعم داشته باشم، برنج رو خوب میشورم و میذارم 2 ساعت با آب و نمک خیس بخوره. توی قابلمه تا نصف آب میریزم و درشو میذارم تا با شعله زیاد بجوشه. بعد از اینکه جوشید توش نمک میریزم و آب برنجا رو خالی میکنم و بهش اضافه میکنم. وقتی که برنجا روی سطح آب اومدن، یکم از برنج رو امتحان میکنم. اگه مغز اون از حالت سفتی در اومده بود برنج رو آبکش میکنم. کف و دیواره های قابلمه رو با روغن یا کره خوب چرب میکنم. یکم از برنج رو با زعفرون دم کرده مخلوط میکنم و کف قابلمه میریزم. با پشت قاشق آروم فشار میدم تا فشرده بشه. برنج ساده رو روی برنج زعفرونی میریزم و دوباره با پشت قاشق فشار میدم و روش رو صاف میکنم. قابلمه رو روی حرارت زیاد میذارم و روی برنج 2 تا تیکه کره میذارم و یه ذره آب میریزم. درشو میذارم تا 5 دقیقه بمونه و بخار کنه. بعد شعله رو کم میکنم و اجازه میدم دم بکشه. بعد از یه روز گوشتامون به اصطلاح بیاض شدن و آماده کباب کردنن. گوشتا رو تو سرخ‌کن میچینم و روشون نمک میزنم. میذارم با دمای 140 درجه به مدت 15 دقیقه بپزن. بعد از یه ربع که یه طرف گوشتا حسابی پخت، گوشتا رو برمیگردونم و اون طرفشونم یه مقدار نمک میریزم. میذارم دوباره با دمای 140 درجه 15 دقیقه بپزه. برای کبابی کردن گوجه و فلفل، ته گوجه ها یه علامت زبدر میزنم که موقع پخت توی سرخ‌کن نترکه. اونا رو توی سرخ‌کن میچینم و میذارم با دمای 170 دقیقه حدوداً 10 دقیقه بپزم. چون که فلفل معمولاً زودتر از گوجه میپزه،
بعد 5 دقیقه درش رو باز کنید و اگه فلفلا پخته بودن اونا رو در بیارید. شیشلیک خوشمزه‌مون آماده است. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. اگه این ویدیو رو هم دوست داشتید لایکش کنید. تا یه ویدیوی دیگه خداحافظ.